озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст, ки бо ташаббуси тарғибкунандаи роҳи маънавият асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола гузаронида мешавад, барои аз худ намудани осори пурғановат ва огоҳӣ пайдо кардан аз таъриху фарҳанги халқи тоҷик нақши муассир мегузорад. Бештар аз 2 ҳафта мешавад, ки довталабони даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Турсунзода дар назди аъзои ҳакамон маҳорату қобилияти хешро месанҷанд. واقعا هم طول 10 روز است که در شعبه معارف شهر ترسانزاده آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است برگزار گردیده شده است که این دور دوم آزمون مذکور می باشد. واقعا هم از سال گذشته دیده امسال یک مرتبه تعداد اشتراک کنندگان زیاد گردیدند. این از آن باوری و اعتماد خلق بر آن آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است می باشد. قابل قید است که آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است در نهاد هر یک اشتراک کننده کاخ سخن را بنیاد می سازد و برای ترغیب کتاب دوستی و کتابخوانی در بین نورسان و جوانان و دیگر قشرهای جامعه سهمی سازگار می گذارد. همزمان با مکافات‌های پولی و امتیازهای گوناگون قدردانی کردن غالبان دوره جمهوریوی تعداد اشتراکچیان را سال از سال بیشتر می نماید. چی طوره که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان بیان کرده اند کتاب یک رکن مهم تمدن بشری و تجسمگر زندگی انسان می باشد. کتاب در ردیف مادر و وطن ارزنده ترین مقدسات و بهترین نعمت به حساب می رود. از روی نمونه ادبیات کودکان و نورسان و آثار شفاهی اشتراک می کنم. آثار نثری خوانده ام به 210 می رسند. اینچنین من زیاده از 4000 مصرع شعر اضافه کرده ام و یک قطار چیستان، ضرب المثل و تزگویک ها از بر نموده ام. سال گذشته در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانای کتاب است تا دور جمهوریوی رفتم و از جمهوریوی جای افتخاری را سزاوار گرفتم. این سال راه افتاده نشده تیاری جدی دیدم و میخواهم که سزاوار جای اول گردم. کتابخوانی دایره تفکر انسان را انکشاف داده جهانبینی را وسیع میکند و هر یک کتابخوان از آثار نیاکان خود برخوردار شده در راههای پرپیچ‌وتاب زندگی راه بنیادکاری، وحدت و همدلی و انسان دوستی و وطن پروری را در می‌یابد. اشتراکچیان دور دوم آزمون مذکور در شهر ترسانزاده کوشش نموده ایستادند تا بعد از گذشتن به مرحله من بعده آمادگی را ادامه داده در دور جمهوریوی سزاوار جایهای نمایان گردند.